سلام بروجکای من. سلام. بچه‌ها میخوام براتون یه غذای خوشمزه بذارم، گفتم نظر شما رو بپرسم. حالا بین قیمه و قرمه سبزی چی دوست دارین براتون بذارم؟ قیمه خوشمزه. چش، از بریم که درستش کنیم. خب حالا بریم یه قیمه خوشمزه برای بچه‌ها درست کنیم. اینجا پیازامو خوردشون کردم، حالا یه مقدار با پیاز تفتشون میدم تا رنگش قشنگ طلایی رنگ بشه. حالا به این مرحله که رسید یه مقدار پیازامون سبک شدهش، بهش یه مقدار زردچوبه اضافه میکنیم که رنگ پیازامونم خوش رنگ بشه. حالا پیازامون که طلایی رنگ شد، بهش گوشتامونو اضافه میکنیم. به این صورت حالا میذاریم با پیازا تفت بخوره. حالا توی این مرحله بهش فلفل قرمز و فلفل سیاه رو اضافه میکنیم. من میتونم به جلو به این شکل فعلا کم میریزم تا بعدا مزه کنم و مشخص بشه. نشون بده داخل قاب نمرم. مرسی. حالا بهش لپه هامون رو اضافه میکنیم. که داخل قاب نمرم نشون بده ساینا جونم. مرسی. حالا بهش آب جوشمون رو اضافه میکنیم. ربم میزنم نیم ساعت آخر که با ادویه قیمه تفتش بدم و بعد اضافه میکنم. به این شکل اینا رو میریزیم. قبل من اینم لیمو امانیامون بره که بپزه. حالا توی این مرحله که خورشتمون یه در پخت آخرشه، بهش رب گوجه فرنگی با روغن یه مقدار تفتش میدم و از ادویه قیممون بهش اضافه میکنم و قاطی بقیه خورشت قیمه میکنیم. حالا این از خورشتمون. حالا بهش رب گوجمون رو اضافه میکنیم به این صورت. این چه قیمه خوش آب و رنگ قراره بشه. حالا سیب زمینیامون رو آوردیم بیرون سرخشون کنیم، بهش زردچوبه میزنیم که رنگش رو خوش رنگ کنه. به این صورت. نمک هم میزنیم این شکلی. مرسی. خب ما حالا آوردیم بچه ها قیممون رو تست کنن دیگه با این به این شکل دیگه. خوشمزه؟ نوش جونتون باشه دیگه. تو شمالیم و زودتر اینا رو گفتم غذاشونو بدم دیگه. نوش جون. حالا بچه ها واقعا خوشمزه شده یا همینطور الکی گفتی؟ واقعی گفتی؟ واقعی؟ گفتم نکنه یه وقت الکی گفته باشید. به خاطر اینکه تو فیلمه. نوش جونتون باشه عشقای من.